به نام خالق هستی. روانشناسی فروش. اثر برایان تریسی. چگونه بیشتر، آسانتر و سریعتر از آنچه تصور می کردید فروش خود را افزایش بدهید. مترجم مهدی قرچداغی. نشر ذهن آویز. پیشگفتار. معجزه های روانشناسی فروش. من از فقر امتم بیمناک نیستم. من از سوء تدبیر امتم بیمناک هستم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم. شاید برای بعضی عنوان معجزه های روانشناسی فروش مبالغه آمیز به نظر آید. مشاهدات، پژوهش‌ها و تجربیات نشان می‌دهد که این ترکیب نه تنها مبالغه آمیز نیست، بلکه به دشواری می‌توان کلماتی را پیدا کرد که اهمیت آن را بیان کند. چرا؟ از آنجا که در پس هر فروشی انسان یا انسان‌هایی قرار دارند، بنابراین شناخت روانی انسان که موضوع روانشناسی است موجب می شود فروشندگان با ایجاد انگیزه بتوانند به فروش‌های مطلوب و ایدئال برسند. به قول عنوان کتاب نخست انسان و سپس کالا، فروشندگان موفق نخست به انسان و سپس فروش پرداختند. روانشناسی فروش را می توان مطالعه علمی اثرات روان بر فروش و برعکس اثرات فروش بر روان دانست که بر اساس مدل سازی و طراحی اثربخش و موفقیت آمیز در جهت اهداف فروش حرکت می کند. بنا به آمار مجله فورچون، شرکت‌های موفق خارجی در اقلیت هستند و متاسفانه اکثر شرکت‌های ورشکسته می‌شوند و بدون تردید از علل و عوامل مهم این شکست‌ها را باید در امر فروش و فرهنگ فروش دانست. علائم جوامع. سازمان‌ها و شرکت‌هایی که فرهنگ فروش دارند عبارت است از باور به منظور کردن بودجه کافی و هزینه برای فروش و تبلیغات، باور به تخصصی بودن فروش و تبلیغات و هنری بودن و جنبه حیاتی داشتن آن، باور به اهمیت دادن به مشتری، باور به شناخت بازار و تحقیق در آن. موضوع دیگر تولید کالا و خدمات بدون فروش مرگ تولید کالا و خدمات است. اما نکته دیگر مهجور بودن و گاهی بدنام بودن رشته فروش، کسب و کار و فروشنده است که در ذهن برخی موجود است و یا در امر تبلیغ بعضی چنین تصور دارند که تبلیغ در خدمت جنس بنجل و تقلبی است و به نقش تبلیغات سالم که اطلاع رسانی همراه با خوشایندسازی است باور ندارند. و این نگرش که از جهتی درست و از جهتی نادرست است به امر فروش و فرهنگ فروش که یکی از مهمترین موضوعات رشته‌های زندگی ماست لطمه وارد کرده است. شب و روز به ندرت اتفاق می افتد که ما در حال خرید و فروش نباشیم. ما همه فروشنده هستیم. بعضی کالا، بعضی خدمات و بعضی فکر می فروشند. در واقع ما همه به یک نوع فروشنده هستیم و حتی در مفاهیم معنوی، فرهنگی و خانوادگی هم افعال فروش می آید. برای مثال سرپرست خانواده‌ای که شکوه دارد اعضای خانواده حرفش را نمیخرند، چه بکنیم که حرف ما را بخرند؟ بعضی میگویند مدتی است نصیحت، پند و اندرز خریدار ندارد و گوشها پر شده اند. گذشته از بخش اقتصادی و مالی بحث،
هنوز میتوان یکی از عوامل مشکلات بعضی از جوانان، بیکاری، بزهکاری، اعتیاد و افسردگی را در اینکه به مهارت‌های فروش آگاه نیستند دانست و میبایست از مهد کودک، دبستان، راهنمایی، دبیرستان و دانشگاه فروشنده خوب بودن را به آنها آموخت. اتفاقاً بین خود جوانان گفته می شود که مثلا خسرو خیلی زرنگ است، شم مالی دارد و بلد است چگونه وقت و خدمات خود را به نحو مطلوبی بفروشد. چه بسا نوابغ و هنرمندان که فروشندگان خوبی نبوده اند و با فقر مواجه شدند و زندگی بدی را در پایان عمر خود داشتند، و چه بسا متوسط ها و غیر متوسط ها که چون فروشنده خوبی بودند از نظر مالی آخر عاقبت به خیر شدند. جوانی را می شناسم که بعد از گذراندن یک دوره 6 ماهه کامپیوتر درآمدهای میلیونی در ماه پیدا کرد و همینطور دکتر کامپیوتری را می شناسم که در فقر به سر می برد، به دلیل اینکه آن جوان مهارت‌های فروش را می‌دانست و این دکتر کامپیوتر نمی‌دانست. جوانی که در امر کنکور موفق نمی‌شود، اگر درس‌های کنکور را بیشتر مهارتی و کاربردی کنیم و به خصوص به داوطلبان مهارت‌های فروش را یاد بدهیم، چه بسا ناموفقان کنکور تبدیل به موفقان در زندگی می‌شوند. اگر متناسب با رشته تخصصی به طور کلی مهارت‌های رشته فروش آموزش داده شود و جزء باور درآیند، چه بسا افراد ناموفق امروز موفقان فردا می‌شوند. من به حکم تجربه به این امر باور دارم، به خصوص به امر جنبه آموزشی و پرورشی فروش. چه بسا فروشندگان ناامید و ناموفق که بعد از گذراندن دوره‌های روانشناسی فروش به فروشندگان امیدوار و موفق تبدیل شدند و هم در بالا رفتن فروش شرکتشان موفق شدند و هم تمتع مالی بیشتر پیدا کردند. در آخر از آنچه که نوشتم و آنچه که ننوشتم جمع‌بندی کلی می کنم. 1. فروش و مهارت‌های آن و روانشناسی فروش یک حلقه مفقوده به نظر می آید. به خصوص تا آنجا که من خبر دارم در مورد روانشناسی فروش این اولین کتاب به زبان فارسی است و می بایست برای فرهنگ فروش تلاش کنیم. می گویند انسان هوشمند کسی است که در دوران زندگی خود درک می کند چه چیزی مهم است و چه چیزی مهم نیست و یکی از این مهم ها همین امر فروش است. 2. آنچنان که در هندسه شرط لازم و کافی داریم، در کسب و کار و حتی زندگی فروش و مهارت ها آن نیز این شرط وجود دارد و به خصوص روانشناسی فروش از شروط لازم و الزامات موفقیت‌های سازمانی است. 3. مهارت‌های فروش و روانشناسی فروش امری آموزشی و پرورشی است و همه می‌توانند آن را فراگیرند و مانند هر مهارتی از فواید آن استفاده کنند و زندگی کاری و خانوادگی را دگرگون کنند و به موفقیت‌های شغلی نائل آیند. 4. با توجه به اینکه جهان از بازار قدیم و الکترونیک به بازار جدید می رود، باید توجه داشت که در بازار جدید روابط فروشنده و مشتری بر مبنای احترام به حقوق و برنده می باشد. 5. در بازار جدید موضوع فروش یعنی نفوذ فروش مساوی با نفوذ، بنابراین بحث روانشناسی فروش بحث عمده می شود. یکی از مباحث روانشناسی بحث نفوذ کاریزما فرهمندی است و فروشنده می بایست با توجه به موازین اخلاقی مهارت‌های نفوذ را بداند. 6.
در خاتمه خبر خوشی برای افراد و شرکت‌های ناموفق دارم و آن این است که در طی چند دهه‌ای که مشغول برگزاری همایش‌های کاربرد روانشناسی در شرکت‌ها و سازمان‌ها بوده‌ام، به خصوص آموزش و مشاوره روانشناسی فروش، به این نتیجه تجربی رسیدم که با بها دادن به مهارت‌های فروش و روانشناسی فروش، آنچنان که اشاره شد، افراد و سازمان‌ها می‌توانند از عدم موفقیت به موفقیت بروند. با آرزوی بهترین ها، دکتر عیسی جلالی. کسانی که علاقه‌مند به تبادل نظر در خصوص روانشناسی فروش هستند می توانند با صندوق پستی 13145 -138 تهران و تلفن 66 40 56 76 تماس برقرار کنند.